اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطیبین الطاهرین. در رابطه با جایگاه مثنوی ما باید به قول آقای دکتر که ببینم شما این همه کلاس اجرا کردی بعد تازه رفتی تو دیباچه عرض کنم خدمت شما که یا همون مقدمه نکات بسیار لازم و ضروری است که باید مطرح بشه و خب یه بهانه خوبیه که یه سری مباحثی که نسبت به مثنوی باید مطرح بشه، حتی این کلام معروفی که در همین جا هست که هو اصول دین معروف شده، ولی خب معناشو من فکر میکنم بالاخره بهش خیلی توجهی نشده که بسیار مباحث دقیقی داره. هو اصول دین این یعنی چی؟ یعنی ماده اصول بازی کرده با لفظ؟ نه، اینها نیازی به بحث داره. این مثنوی گریزی یک عده که من اینا رو تقریبا نمیگم جمع کردم، حالا نمیدونم آوردم با خودم یا نه، که بعضی مواقع بعضی از بزرگان متاسفانه نسبت به مولانا بی‌لطفی کردن، چیزی که نیاوردم، که فتوا دادن که ما خجالت از امام زمان میکشیم، که حالا بعدش تو اتاق هست که میکشیم که اگه برای حضرت مولانا ما بزرگ داشتی و نمیدونم سمیناری یا امثال اینها داشته باشیم. خب اولین سوالی که نمیخوام اسم ببرم، مرحوم شد، این که از امام زمان خجالت میکشید، من یه سوال دارم از جناب آقا، شما الان اون دنیایید، خب شما اولا متوجه شدید مثنوی چی میگه؟ اشکال اول. اشکال دوم، اعتقاد امام زمان رو میدونید چیه؟ از کجا میدونی امام زمان ناراضیه؟ به چی دست یافتید که اعتقاد دارید که سمینار برای مولانا بگیریم با مرام امام زمان مخالفت داره؟ به چه دلیلی؟ بعدم مطالبی که شما دارید نقل میکنید همش منقولاته، میان حرفای مزخرفی زده. من امروز میخوام یه چیزی متن بخونم که منطق رو ببینیم، منطق رو ببینیم، اون منطق چیه، این منطق چیه. لذاست که من وقتی نمیگم حالا تتبع کردم، یه چند موردی نگاه کردم، یه کتابی بود با خودم خواستم بیارم نیاوردم. یک بزرگی هست عرض کنم خدمت شما، مرحوم اسدعلی قزوینی، ایشون حاشیه بر کتاب قوانین اصول داره و نوه ایشون جناب آقای اسدعلی علوی قزوینی که از دوستان ماست و از شاگردان مرحوم علامه است و کتابای جدشون عرض کنم که چاپ کرده و اخیراً هم کتاب دیگرشون رو چاپ کرده که دارن در خود عراق براش سمینار میگیرن. 11 جلد فقط از کتابای دیگرشون، من حدود 6-7 جلد کتاباشون رو دارم. یک کتابی دارن ایشون پرسش و پاسخ، دانشگاه تهران هم چاپ کرده. با ایشون زنگ زدم، گفتم من یه جا خونده بودم که مرحوم اسدعلی قزوینی صاحب حاشیه بر قوانین و قوانین الاصول. خب این حاشیه قوانین الاصول بین فقها خیلی معتبره، یعنی یک شخصی است که خود استاد ما در درس می‌فرمودن نظرات اصولی من غالباً موافق با این شخص مرحوم اسدعلی قزوینی و که بهش میگن حاشیه بر قوانین، معروف اصلا اینقدر شهرت داره، از خود قوانین بیشتر شهرت داره. بعد ایشون اومده در اونجا، من شنیدم که ایشون مثنوی میخونه، من زنگ زدم گفتم آقای سید شنیدم که آره تو یکی از این کتابا که من مقدمه زدم نوشتم احتمالاً پاسخ و پرسش باشه. بعد که مراجعه کردم دیدم بله در اونجاست، ولی همه‌شو ننوشتن، یه تیکه‌شو نوشتن. ایشون مثلا بزرگان قزوین بوده و شخصیتی بوده مردم بسیار احترام می‌گذاشتن، بسیار مورد تکریم مردم بوده و شخصیتی بوده که برای اون مسجد خاص خودش که مسجد جامع باشه مثلا منبری دعوت می‌کرده. اینا تو اونجا نوشته این منبری در زمان خودش بالای منبر توی منبر ماه رمضان، ایام ماه رمضان مثنوی درس میداده، نه اینکه یه بیت بخونه 2 بیت بخونه، مثنوی درس میداده.
بعد ایشون فرمودن که حتی تو دیگه اونجا رو نیاورده، از کتابی به نام مولای کیوان سمیعی آورده، در اون کتاب از اون کتاب نقل کرده ولی این تیکش نیاورده. گفت به ایشون گفتن که آقا شما این آقایی که دعوت کرد از علما، اونم مال 2 قرن پیشه، مال 2 قرن پیشه، شما که این آقای دعوت کردی تو ماه رمضان داره تو مسجدش مهم شهر قزوین داره مثنوی میگه، نه اینکه یه بیت و بیت بگه، اصلا داره مثنوی میخونه و شعر میده. گفت ایشون یه بود تو خیابون دیده بود، گفت شنیدم شما تو بالا منبر مثنوی میگی. گفت بله. گفت نگو. گفت نمیشه. با هم گفتگوشون میشه، ایشون یه سیلی محکم میزنه تو گوش منبری، میگه چرا مثنوی میگی. بعد اومدن و به خودشون ناراحت شدن، یه هدیه میگفتن درش دست بیاره. اون دوستاشون میگفتن، اونایی که نقد کردن که همین عرض کنم که کیوان سمیعی باشه، کتابش من دنبالش بودم که اینو تهیه کنم، عرض کنم که در اونجا میگه وقتی رفتن خونه دیدن ایشون افتاده روی مثنوی داره همینجوری مثنوی میخونه. عجب. گفت ما تعجب کردیم، گفتیم شما با اون عالم اونجوری برخورد کردی، گفتیم مثنوی نگو، خودت اینجوری چارچنگولی افتادی داری مثنوی میخونی. گفت این کتابی نیست که بالای منبر خونده بشه، این کتابی است مال علماست، داره عوام الناس و مردم نیست. اینو می‌خواستم اون جلسه بگم، می‌خواستم اون کتاب بیارم از متنش بخونم براتون، ولی خب چون مسافر بودم کتاب با خودم نیاوردم. حالا این کتابی هست به نام پرسش و پاسخ مال مرحوم واسطعلی قزوینیه که شخصیت بسیار مهمیه. خب ببینید مردم اون زمان 100 سال 200 سال پیش بالای منبر مثنوی می‌خوندن. امروز هر کی بگه آقا مثنوی، شما درویشی فلانی، مثنوی مشکلش کجاست؟ چه مشکلی داره که شما از اون گریزانید؟ من افراد خاصی رو حالا اگه بخوام ذکر کنم، بعضی از افراد رو، بله یکی من چند تاشون میگم. عرض کنم که حالا این کتابی است که من اون جلسه هم عرض کردم به نام عرفان مجلسی. عرض کنم که بله مثلا میفرماید اما محدث نیشابوری در رجال کبیر خود مولانا را شیعه دانسته و نوشته و قد اخرجنا من کلام المنظوم ما لا یریب اللبیب فی کونه امامیاً اثنا عشریاً ولکنه کان مشاقیاً فی دولت المخالفین. میگه تو دولت مخالفین مشاق بوده، نویسنده بوده، منشی بوده، نمیتونسته. حکومت اهل سنت بوده، نمیتونسته کاری بکنه. بعد میفهمد که و قد استوفینا تحقیق مذهبی فی کتاب میزان و تمیز و علم العزیز و نکتف هنا به ابیات من. ما اینجا به یک چند بیت از مثنوی ما کفایت میکنیم. این نیشابوری محدث و مرد دانشمند بزرگی است. هر چه گویم عشق از آن برتر بود، عشق امیر المؤمنین حیدر بود. خب ببینیم اینا مگه بهتر از این میخواد؟ و قال تو به تاریکی علی را دیده ای، لاجرم غیری برو بگزیده ای. و قال رومی نشد از سر علی آگه، زیرا که نشد کس آگه از سر اله. یک ممکن و این همه صفات واجب، لا حول ولا قوة الا بالله. عرض کنم که حالا خود جناب چیز اینا رو که نقل میکنه از کتاب روضات الجنات. روضات الجنات کتاب تراجمه و از قضا خیلی هم سخت نسبت به عرفا این هم نظرات چیزی داره، روضاتی معروف هم. جلد 8 صفحه 74 اینا رو اون نقل کرده. بعد میفرماید که بله له تصانیف اشهرها المثنوی المعروف و قد عبر عنه شیخنا البهایی قدس سره بالمولوی المعنوی. نمیگه مولوی فقط، میگه مولوی معنوی. کلمه معنوی میاره، یعنی این از این شعرای شعرگو و ترانه‌گو نبوده، معنوی بوده. بعد اینو میگه من نمیگویم که آن عالی جناب هست پیغمبر، ولی دارد کتاب. اینا رو روضاتی در کتاب روضات الجنات آورده. بعد ایشون از یک کلامی از آقای جعفری خدا رحمتش کنه میاره. بعد در پایان مطالبی دارد. یکی از کسانی که در باب مثنوی، حالا من چند تاشو میخونم، یکیش اینه فقیه رجالی میرزا محمد حسن زنوزی. خب تبریزی بودن دیگه، زنوزی دیگه درسته، تبریزی بودن دیگه. از شاگردان علامه وحید بهبهانی خودش اصولی مذهبه و خیلی هم خب پسرش محمد علی کرمانی زد کشت دیگه در آبشو دیگه. پسرش همون که زد اون تو روح مجرد داستان بدلا و اینها، این پدرش دیگه وحید بهبهانی. دفتر رابع مثنوی را نزد عارف نامدار ملا مهراب گیلانی خوانده است.
درس میخوندن علما. زنوزی خودش فیلسوفه، کتاب داره، من کتاباشم بعضیش دارم. عرض کنم که زنوزی در ریاض الجنه شرح حال مولوی را آورده و در پایان گفته شرح کمالات سوری و معنوی آن جناب از حد تقریر بیرون است و کتاب مثنوی بر آن برهانی است قاطع. یعنی بابا به معنا بپرداز، ببین چی داره تو این الفاظ. بعد میفرماید که چنانکه شیخ بهاءالدین محمد در وصف او میفرماید مثنوی معنوی مولوی هست قرآن به لفظ پهلوی. میگه این قرآنه ولی به لفظ پهلوی. حالا من این جملاتی در این باب هست و یواش یواش بیایم جلو، عرض کنم خدمت شما میخونم. یک داستانی بود دنبال اون میگردم، عرض کنم خدمت شما که مرحوم، حالا این داستان اگه پیداش بکنم، مرحوم شیخ مرتضی انصاری که میشناسید، شیخ مرتضی انصاری بزرگترین اصولیدان و فقیه 2 قرن پیشه. الانش هم 2 تا کتاب ایشون کتاب درسی حوزه است. حوزه هر طلبه ای میخواد درس بخونه چند تا کتاب رو باید حتما بخونه. یکی رسائل، یکی مکاسبه که مال مرحوم شیخ مرتضی انصاریه، یکی کفایه است مال مرحوم آخونده، بعد یکی هم که لومتینه که مال شهیدینه. این کتابا رو باید بخونه. این 2 تا کتاب شیخ مرتضی انصاری، حالا بله ایشون میگه که، حالا من اون پیدا بکنم که عین متن رو عرض کنم که بیام عرض بکنم. بله، مفسر و ناقد شریح، این از این کتاب دارم نقل میکنم، عرفان مجلسی صفحه 282. مفسر و ناقد شهیر مثنوی آیت الله علامه شیخ محمد تقی جعفری به نقل از یکی از فضلای نجف اشرف از آیت الله العظمی بجنودی و او از آیت الله العظمی نائینی و او از آیت الله میرزا حسن شیرازی و او از آیت الله شیخ مرتضی انصاری نقل کرده که شیخ انصاری در اصفهان در پی استاد فلسفه و عرفان بود و پیرمردی تدریس عرفان را قبول کرد و شیخ مدتی نزد او مثنوی را درس گرفته است. همین صاحب کتاب رسائل و مکاسب درس حالا این یه نقل دیگری هم هست که ایشون میخواست فلسفه بخونه و پیش درویشی که حالا اگه پیدا بکنم عرض کنم که بیام این مطلب رو بیان خواهم کرد. بله، من میخوام 2 تا مطلب مهم تو این مدت کوتاه سریعا نقل کنم. یه مطلبی است، البته باز بحث خواستم تمومش کنم بریم به بحث دیگه ولی دیدم مثل که نمیشه. یه مطلبی است این که اصلا مولانا تو مثنوی چی میگه، حرف حساب چیه. این باشه اگه ما در آخر وقت شد میگیم، نشد نمیگیم، ولی میخوام 2 تا مطلب مهم بگم. یه مطلب مهم این است که عرض کنم که حضرت علامه طهرانی رضوان الله تعالی علیه در کتاب نور ملکوت قرآن جلد 3 صفحه 39 در اونجا میفرماید که بله، خب یکی از اون قبلش بگم اونم خیلی دقیق تره. امام شناسی جلد 11 صفحه 60 وجود طاهر امامان اذن دخول بیت رسول الله. چقدر عناوین مهمه. وجود طاهر امامان اذن دخول بیت رسول الله. یعنی چی؟ همین عنوان رو ببینیم بازش کنید. یعنی چی؟ یعنی من اگر بخوام از علم پیغمبر که مدینه العلم استفاده کنم باید از وجود امام استفاده کنم تا به اونجا برسم. بعد ایشون میفرماد هم جلد 11 صفحه 60 امام شناسی مقام شفاعت کبراست و مجموع نشأتین، 2 نشأه دنیا و آخرت و علوم ماکان و ما هو کائن و ما یکون الی یوم القیامه می باشد بدون ورود در که اذن دخول است و آن نفس مطهر باب علم و باب پیامبر باشد ابدا راهی نیست. یعنی کسی نمیتونه بگه من به علم پیغمبر علم پیدا کردم، امکان نداره. میگه در با خونه راد بدن دیگه، تو خونه بخوان راد بدن باید در ولایت مولا امیرالمومنین. حالا ببین چی میفهم. کسانی که تصور کردند بدون این بزرگواران راه یافتند پنداری بیش نیست. بعد شعر مولانا رو آقا میاره علامه: راز بگشا ای علی مرتضی، ای پس از سوء القضا حسن القضا. چون این شعر، این عناوینی که آقا فرمودن نیاز به کلاس درس داره. آقا جون کتاب‌های علامه نیاز به درس داره، کتاب آقا نیاز به درس داره.
راز بگشا ای علی مرتضا، ای پس از سوء القضا حسن القضا. چون تو بابی آن مدینه علم را، چون شعاعی آفتاب حلم را. باز باش ای باب بر جویای باب، تا رسند از تو قشور اندر لباب. باز باش ای باب رحمت تا ابد، بارگاه ما له کفوا احد. این شعر قشنگ میخونیم اما معناشو نمیفهمیم. معناش چیه؟ میگه اگر تو میخوایی بری داخل مدینه علم، باید با استعانت و عنایت ولایت مولا علی بری، که باز کلمات دیگریش که این بازم هست در تشریح این دو بیت، این دو سه چهار بیت، که ببینیم اینجا چی داره میگه. خب این مولانا، من میخوام این سوال کنم، آقایونی که میان فتوا میدن، که حالا میگم کاش که میآوردم میخوندم اینا رو، حدود 10 صفحه است که اینا میان فتوا میدن برای علیه مثنوی، خودشون نسبت به این مبانی، نسبت به ولایت و نسبت به نبوت پیغمبر چنین اعتقادی دارن یا ندارن؟ ندارن دیگه. خواهی داشتن میگفتن دیگه، چه نگفتن؟ این یه مطلب. در نور ملکوت قرآن جلد 3 صفحه 39 میفرماید که گفتار الکسیس کارل و تجاهل و تغافل او نسبت به عرفان اسلامی. و اما گفتار، اینجا یه خورده دیگه میخوام با عزتون متن بخونم. و اما گفتار او در قسمت دوم آن است که چون اینجا رجوع کنید چون داستان این که این علوم تازه زمان الکسیس کارل، اون زمان، حالا اگه بیاد دیگه چی میگه که این علوم جدید به جای اینکه اخلاق رو درست کنه، اخلاق رو داغون کرده، باورها رو خراب کرده، فقط یک سری تکنیک‌ها یاد داده، ما از اخلاق و انسانیت دور شدیم، داره شکایت میکنه. بعد اونجا نقل قول از متن کتاب انسان موجود ناشناخته از اونجا نقل میکنه. بعد حضرت علامه جواب میده. بعد این مطلب دوم ایشونه. و اما گفتار او در قسمت دوم آن است که میگوید عرفان مسیحیت، یه تعبیری داره اینجا، من به خاطر اون تعبیره اومدم این دارم میخونم، تقریبا 2 صفحه است، ولی من به خاطر یه تعبیر زیبایی که توش داره میخوام بخونم. عرفان مسیحیت معرف عالی ترین شکل فعالیت مذهبی است. عرفان مسیحیت، الکسیس کارل داره عرفان مسیحیت رو بیان میکنه. عرفان مسیحیت معرف عالی ترین شکل فعالیت مذهبی است و بهتر از عرفان هندوها و تبتیها با دیگر فعالیت‌های عقلانی بستگی دارد و برای این عرفان‌های آسیایی امتیازش آن است که در دوران سباوت خود درس‌های از یونان و روم گرفته است و از یکی تفکر و دیگری نظم و قیاس را آموخته است. این کلام الکسیس کارل. بعد ایشون میفهمد در این سخنش همانطور که میبینید خیلی بی‌انصافی کرده است. او چگونه عرفان مشرق زمین را عرفان هندوها و تبتی‌ها دانسته و از عرفان اسلام چشم پوشیده است. او چگونه عرفان علی ابن ابی طالب و سایر ائمه اطهار و حضرت سجاد و حضرت رضا علیهم السلام نادیده گرفته است و از نهج البلاغه و خطب محیر العقول آن که مخ عرفان است و صحیفه سجادی و عیون و اخبار و رضا و توحید صدوق که یک نفر از آنها تا به حال نتوانستند به حقیقت این عرفان برسند اغماض نموده است. او چگونه از مشایخ به نام عرفان همچون بایزید بسطامی و معروف کرخی و سری سقطی و خواجه عبدالله انصاری و محی الدین ابن عربی و ابن فارز مصری و سرالدین قونوی و شیخ اشراق شهاب الدین سهروردی و عبدالرزاق کاشانی و ملا جلال الدین رومی و خواجه شمس الدین حافظ شیرازی چشم پوشیده است. تمام اینا رو خوندم برای این یک فقره‌ای که میخوام بگم. آیا 6 جلد مثنوی مولانا که تمامش در همان دیباچه و عنوانش بشنو از نی چون حکایت می کند منطوی است از تمام عرفان مسیحیت و توحید خود مسیح حالتر نیست؟ متوجه شدیم برای چی گفتم تمام اینا رو گفتم؟ برای این یک جمله‌ای که ایشون میگه آیا دیباچه این مثنوی و مقدمش که بشنو از نیه عرفانش از عرفان مسیحیت و توحید خود مسیح. من اینو کجا ببرم سرام به دیوار بزنم؟ عرفان خود حضرت مسیح میگه عالی تر است. یعنی حضرت مسیح هم تشریف بیارن باید بیاد مثنوی بخونه.
چی میشنویم، چی میگیم، چی ما همینجوری تنطق میکنیم، میگیم آقا من امام زمان خجالت میکشم سمینار کنفرانس برای مثنوی. چی میگی شما؟ البته این ریشخندم به عرض کنم خدمت شما کسانی که مثنوی میگیرن و بازیچه قرار میدن مثنوی رو، 4 نفر دور هم جمع میکنن مثنوی خونی و بعدم دالان دلونگ و بعدم یه رقصی و بابا کی گفته مثنوی میخوای بخونی حتما باید دامن گشاد بپوشی، یه کلاه سرت بذاری، 7-8 تا خانوم و آقام بنشینن مخلوط با هم بشینن ما داریم مثنوی. بابا اینا نیست. اینا مثنوی کتاب تربیت، کتاب عرفان، کتاب توحید. باز دوباره تکرار میکنم، آیا 6 جلد مثنوی مولانا که تمامش در همان دیباچه و عنوانش بشنو از نی چون حکایت میکند منطوی است از تمام عرفان مسیحیت و توحید خود مسیح عالی‌تر نیست؟ متوجه شدی قضیه چیه دیگه؟ آیا دیوان حافظ شیرازی که تمامش در همان غزل اول علایا ایها الساقی ادرکسن و ناولها گنجانیده شده است کافی برای بصیرت وی نبود؟ آیا نظم و سلوک یعنی طائیه کبرا ابن فارس که حقا یک دوره کامل و تمام از تمام منازل سیر و سلوک و بیان اعلی درجه توحید عرفان است، صدها بار از آنچه در انجیل آمده است، صدها بار دقیق‌تر و عمیق‌تر و صافتر و ظریف‌تر در نشان دادن لطائف عرفان نبوده است؟ ما چی میگیم اونا چی میگن؟ خیلی ها این مظلومیت حقایقی است تو دست ما، تو خیابون‌های ما، تو کتابخونه‌های ما، توی مغازه‌های ما. این کتابای میگیریم میخریم میذاریم توی عرض کنم که کتابخونه اون که خوشگل بشه، که ردیف باشه، حتما 6 جلد مثنوی زیبا باشه، اون جلداش قشنگ باشه که وقتی میاد میگن این آقا اهل مثنویه، بهش میگه باز کن 2 بیت بخون ببینیم بابا. میخوام زیبا باشه. چی میگه؟ میگه صدها بار از آنچه در انجیل آمده است دقیق‌تر و عمیق‌تر و صافتر و ظریف‌تر از نشان دادن لطائف عرفان نیست. پس چرا عمدن خود را به سهو زده و از سهوا اشتباه عمدی نموده از خود قرآن و این کتب نفیسه عرفان و این مکتب رفیع و درجه آن چشم پوشیده عرفان جوکی‌های هند و مغول‌های تبتی را نام برده و در مقابل با عرفان مسیح و مسیحیت به عنوان معرفی عرفان آسیایی به شمار آورده است؟ بنابراین جناب کارل نباید در انتظار بنشیند تا مردم به عرفان مسیحیت بگروند و خودش غمگین باشد که چرا مردم آنها را به بوته فراموشی سپردند. عرفان قرآن بسیار عالی، بسیار عالی‌تر و راقی‌تر و جذابتر است و هیچ مفر و گریزی نیست مگر آن که خود او و هم مسلکانشان حرکت کرده. عرض کنم که و مردم اروپا و آمریکا و شوروی و چین و ژاپن و هند و مالزی عرفان‌های مسیح و زرتشت و بودا و برهمن را کنار گذارده و سر تسلیم در برابر عظمت قرآن و عرفان آن فرود آوردن. این است راه چاره. اما تمام این بحث یه نکته آقا علامه دارن به نظر میدن. اون چیه؟ اما خودش مرد و گفت اروپایی‌ها همه دارن میان. یک صوتی بود تو بین رفقا من پخش کرده بودم که با دخترش یعنی از نوادگان مرحوم مولانا گفتگو کردن، ترکی مثل بود ترجمه فارسی کردن. در اونجا میگه که الان کشورهای دنیا همه رو آوردن به مثنوی، ولی خب علامه در اینجا دارن میفهمد. اما خودش مرد و تسلیم نشد و اینک در آن عالم، این اخبار غیبی، اینک در آن عالم به عقبات ظلمت و گردنهای ناشی از جهل که میرسد و قدم از قدم نمیتواند بردارد، میفهمد که ما چه میگوییم. دیگه تهدیدم شده دیگه. این یه مطلب. داستان دوم. یک روز مرحوم، این جلد 4 نور ملکوت قرآن صفحه 188، یک روز مرحوم شهید مطهری رضوان الله علیه به من میگفت مرحوم راشد میشناسید؟ پیر مردم میشناسن، شما نمیشناسید. یه راشد یزدی داریم که کارش نداریم، یه راشد تربتی داریم. ایشون شبای جمعه تو رادیو سخنرانی داشتن. الان هم سخنرانیشو پیاده کردن، چاپ کردن، انتشارات اطلاعات. آدرس هم دادیم. من عرض کنم که من 1-2 جلد کتابشو دارم.
یک روز مرحوم شهید مطهری رضوان الله علیه به من میگفت، مرحوم راشد میگفت در مقام عظمت و استواری کتاب مثنوی همین بس که پشتوانه قرآن است. پشتوانه قرآن یعنی این مثنوی باید قرآن بپذیرن. باز میخونم تا این معنا جا بیفته. یک روز مرحوم شهید مطهری رضوان الله علیه به من میگفت، مرحوم راشد میگفت در مقام عظمت و استواری کتاب مثنوی همین بس که پشتوانه قرآن است. بعد خود ایشون پرانتز باز میکنن این توضیح میدن، یعنی مطالب مثنوی همچون دریای عظیم حیاتی است که نگهدارنده و حافظ و پشتیبان حقایق قرآن است. به ایشان گفتم راشد در این سخن خطا کرده است. قرآن پشتیبان مثنوی و مثنوی هاست. آن نیرو دهنده و حیات دهنده و جاودان کننده این هاست. قرآن باعث میشه اونها استوار پیدا. قرآن بردین مثنوی میشه لفظ. بعد فوراً آقای مطهری فوراً گفت بلی این چنین است، قرآن حیات بخشنده مثنوی است. من اینو اعتقاد دارم، فقط باید کار کرد. به ابیات که میرسم اونقدر که حافظم یاری میکنه میبینم این آیه قرآن این حدیثه. الان عزیزمون یک کتاب با ما هدیه دادن، آیات قرآن در مثنوی. ایشون اومده زحمتی نکشیده، زحمت کشیده اما زحمت آنچنانه که باید بکشه نکشیده. ابیاتی که توش در مثنوی آیات قرآن اشاره شده جمع کرده، خدا حفظش کنه. آقای نوری هم بوده از قضا، عرض کنم که خدمت خب زحمت کشیده. ولی این نیست هر بیت مثنوی توش حدیث و آیه خوابیده. فقط باید کسی باشه که خودش آیه و روایت تو دستش باشه، بعد بیاره اینها رو بنویسه. بعد میفهمد که بله احسن من میخوام همین رو بگم. کسی که قرآن و حدیث رو خوب فهمیده باشه خود به خود اتوماتیک وار مثنوی رو میخونه، ذهنش میره به طرف آیه، ذهنش میره به طرف روایت. این یه مطلب. بعد در جای در مهر تاوان میفرماید علامه نیز نسبت به برخ این تعرضی است با آقایون فقهایی که میگن مثنوی، از کنم که امام زمان خجالت میکشیم، این جواب اون است. علامه نیز مهر تاوان صفحه 124 علامه نیز نسبت به برخی از متنسکین که به عنوان مقدس معابی عرض کنم که شر را دستاویز خود قرار داده. یه نکته اینجا بگم، جوون ها پیر مردا که کارشونو کردن دیگه کاری نمیتونم کنم دیگه، موندن باقی کارهایی که تش مونده انجام. جوون ها یکی از شگردهایی که کسانی که ضد عرفانن میان، اولا خودشون عرفان رو نفهمیدن، یک. دو، با اسلحه آیه و روایت میان میگن چی آقا حریم قرآن داره میشکنه، حریم روایت داره میشکنه، اهل بیت مورد تهاجم قرار گرفته. جوانها به جای اینکه برن به طرف مسلم بدن طرف قرآن. خب من اول سوال میکنم جناب عالی خودت بفرما تو چقدر نهج البلاغه خوندی؟ هیچ. چقدر نهج الفصاحه خوندی؟ هیچ. چقدر کافی خوندی؟ هیچ. چقدر قرآن خوندی؟ چقدر تفسیر خوندی؟ هیچ. شما نگاه میکنید میبینید که خودشون همون ابزاری رو که دست گرفتن برای کوبوندن، خودشون هم چیزی دستشون نیست. گول این چیزها رو نخورید، گول این مسائل رو نخورید. یه مطلب دوم اینه که ما میخوایم آیه قرآن رو به شکل‌های مختلف مگه ترجمه نمی کنیم؟ یکیش هم اینه ما میخوایم این آیه رو، طرف میگه من قرآن قبول ندارم، میگم بسم الله مثنوی رو که میانی میپذیره، پذیرو، بعد خودش که میره قرآن میخونه میگه آیه قرآن هم که همینه داره میگه. خب ما هم همینه گفتیم، چیزی نگفتیم، همش قرآنه، همش روایته. حالا به این مرحوم علامه چی میگه؟ علامه نیز نسبت به برخی از متنسکین، تنسک یعنی اونایی که خودشونو مذهبی جلوه میدن، اهل عبادت و آسه میرن آسه میان،
تا گربه شاخش نزن و امثال اینها، متنسکین که به عنوان مقدس معاوی شرع را دستاویز خود قرار داده و به عنوان حمایت از دین و ترویج شرع مبین تمام اصناف از اولیای خدا را با مراقبه و محاسبه سر و کار داشته و احیانا سجده طولانی انجام می‌دادند، به باد انتقاد گرفته و اول کارشان مذمت و نقد و بر بعضی از بزرگان عرفان چون خواجه حافظ شیرازی و مولانا محمد بلخی رومی صاحب کتاب مثنوی بوده است. اولش با اینم به دشمنی میکنن، به شدت تعییب و تغییر می نمودند و این طرز تفکر را ناشی از جهالت و خشکی و خشکگرایی می دانستند که از آن روح شریعت بیزار است. بعد این روایت رو میارن: قسمه زهری صنفان. قسمه با صاد نه با سین، قسمه یعنی شکستن. قسمه زهری صنفان، دو گروه کمر من رو شکستن: عالمون متحتک و جاهلان متنسک. و بدگویی از، حالا ترجمهشون میان خودشون بالا پایین میگن، و بدگویی از فلسفه و عرفان را که دو ستون عظیم از ارکان شرع مبین است، ناشی از جمود فکری و خمود ذهنی میگفتند و میفرمودند از شر این جهال باید به خدا پناه برد. اینان بودند که کمر رسول الله را شکستند. آنجا که فرموده از قسم زهری صنفان عالم متحتک و جاهلان متنسک، و همچنین نسبت به کسانی که دارای قوه عقلیه بوده و حکمت و فلسفه را خوانده بود ولی در امور شرعیه ضعیف بودند اعتنایی نداشتند. می‌فرمودند حکمتی که بر جان ننشیند و لزوم پیده و شریعت رو به دنبال خود نیاورد حکمت نیست. این یه بحثی است که انشالله من سعی میکنم که جلسه بعدی در همین مقدمه دیباچه شرح بدم. این مطلب عرض کنم خدمت شما. مطلب دیگری که این جلسه بتونیم میخوده بحثش بکنیم، حضرت استاد در اجازه بدید من این رو ادامه شد در جلسه بعد اینا رو بگم، چون این سرورمون دل پری از این داستان ها داشتن. کتاب افق وحی جملات دقیقی توش داره، فقط اون جملات رو دقت کنید. صفحه 664: از زمان ظهور حضرت مولانا تا کنون بیش از 700 سال می‌گذرد. نوشتجات او اهم از اشعار و رسائل و مقالات همه به زبان‌های مختلف ترجمه و منتشر گردیده است. در هر سخنرانی و کنگره علمی سخنی زیباتر و کلامی متینتر و دلنشینتر است که از جملات و آثار مولانا در او بیشتر یافت شود. واقعا ما وقتی که داریم سخنرانی گوش میدیم یه بیت مثنوی میگه میبینیم شاد میشیم، شارژ میشیم. نیست اینجوری؟ اینجوری هم داره. بله. در هر سخنرانی و کنگره علمی سخنی زیباتر و کلامی متینتر و دلنشینتر است که از جملات و آثار مولانا در او بیشتر یافت شود و به طور کلی طرح مکتب اسلام و به خصوص تشیع در مجامع غرب و شرق بیش از آن که مدیون فقهای عامه و خاصه است وامگذار ظهور مولانا در عرصه تفکر اسلامی و عرفانی است. متوجه شدید؟ یا نه؟ یه بار دیگه می‌فرمودند که بله و به طور کلی طرح مکتب اسلام و به خصوص تشیع در مجامع غرب و شرق بیش از آن که مدیون فقهای عامه و خاصه، عامه یعنی سنی‌ها، خاصه یعنی شیعیان، بیش از آن که مدیون فقها و عامه و خاصه است وامگذار ظهور مولانا در عرصه تفکر اسلامی و عرفانی است. یعنی این باعث شده مردم توجه به شیعه کردن، به قرآن کردن. الان در خود آمریکا یکی از بالاترین تیراژهای فروش مال مولانا است. یک کتابی است به نام ملت عشق. فارسیش تا اون که من داشتم مال 5-6 سال پیش نزدیک 70-80 بار چاپ خورده، الان دیگه نمیدونم 200-300. همه این در خود آمریکا 100 و چند بار چاپ خورده. یعنی اینقدر مردم دارن است. تازه یک رمانه، یک کتاب تحقیقی علمی نیست، رمانه.
ولی مردم رو آوردن بود. بعد ایشون فرمودن امروزه دیگر مولانا در یه نکاتی دارم میخونم من میخوام با اون بیان بگم. ایشون بیانش قلمش روانه، قشنگ به آدم میچسبه، لذا میخونم. در همین صفحه 664 میفهمم امروزه دیگر مولانا در صورت یک عارف سنی یا شیعی مطرح نیست. امروزه دیگر مولانا یک شخصیت منحصر در قرن هفتم و متعلق به یک سرزمین و فرهنگ خاص نیست. او متعلق به فرهنگ اسلام و تشیع است و کسی که از آن جناب و مطالبش اطلاعی ندارد از مبانی اصیل و رشیق اسلام خبری نخواهد داشت. دیگه از این بالاتر کسی که مثنوی نمیدونه هیچی نمیدونه. برید بپرسید، کاری نداره. برید بپرسید، بگی آقا در مورد توحید یه سوال کنید ببینی عمق مثنوی رو داره. در مورد ولایت کتاب مثنوی کتاب ولایت امیرالمومنینه. اونهایی که در مورد ولایت امیرالمومنین تو مثنوی اومده ببینید اونها هم دارن. همینا که معتقدن مثنوی نمیخوایم. باز اینقدر این مطلب عالیه که عجیبه. امروزه دیگر مولانا یک شخصیت منحصر در قرن هفتم و متعلق به یک سرزمین و فرهنگ خاص نیست. او متعلق به فرهنگ اسلام و تشیع است و کسی که از آن جناب و مطالبش اطلاعی ندارد از مبانی اصیل و رشیق اسلام خبری نخواهد داشت. یک مطلب جدید. امروزه دیگر مولانا در صورت یک عارف سنی و یا شیعه مطرح نیست تا ما اثبات کنیم که از ماست یا از اهل سنت دلیل آورند که از اهل تسنن است. مولانا امروز به صورت یک چهره منحصر به فرد در تاریخ فرهنگ اسلام ثبت شده است. حال ما بر سر یکدیگر میکوبیم که از اهل سنت است یا شیعه. سنت و تشیع امروز متاسفانه به صورت تحزب و فرقه گرایی موجب سلب بسیار از برکات و الطاف و نعمتها شده است. شیعه و سنی بودن. اهل سنت متاسفانه به محض این که مشاهده کنند نویسنده هرچند مبرز و فرهیخته از میان جماعت شیعیان برخاسته است با تعابیر ناشایست و توصیف به رفض و خروج از جماعت در صدد رد و رفض او برمی آیند و از آن را علیه او می شورانند و کتب او را از زمره کتب ضلال می شمارند و برای این تعصب عنوان دفاع از کیان مکتب سنت می گذارند و خود را از این اقدام و منهج محق و سزاوار می‌بینند. متاسفانه برخی از علما ما نیز در مقابل این منهج درست به عینه بر همین منشا و مسیر حرکت می‌کنند. علما ما تا میگن سنیه بگی درش ببر. آقا ممکنه کلام خوبی داشته باشه، مطلب خوبی داشته باشه، باز کن ببین چی داره. خب ولی بسیار ناموزون‌تر و ناشایسته‌تر، زیرا اگر در مشرب عامه مخالف با علمای شیعه بر محور و مدار و عدم قبول خلافت غاصبین و ظالمین به اهل بیت عصمت و طهارت قرار گرفته است، در مسئله مخالفت غیر مطلعین از شیعه مبنا بر محوریت عرفان و فلسفه و مبانی قویم این رو مدرسه است، گرچه به صورت و رنگ انتحال به سنت مطرح می شود و این گناهی است نابخشودنی. یک مطلبی است که ایشون فرمودن. عرض کنم که مشکل مثنوی، حالا چرا مرد با آقایون، نکته‌ای که اینجا بخوام در آخر کلامم بگم بس که دیگه بحث باشه، مشکلی است که در اینجا بخوام بگیم چرا با مثنوی مخالفن. یعنی به خاطر اینکه در مورد عمر تعریف شده، در مورد ابوبکر تعریف شده، در مورد معاویه تعریف شده، در مورد عایشه تعریف شده. ایشون میگه نه آقایون، درد شما از یه جای دیگه است. درد شما از یه جای دیگه است. ایشون داره این توضیح میدن. عرض کنم که مشکل مثنوی مولانا نزد مخالفین اشتمال بر مبانی دقیق عرفان اسلامی است. بعد میفهمد اگر اشعاری که در مدح و ثنای خلفای ثلاثه داراست از مثنوی مولانا حذف کنیم و خود مولانا اقرار نماید که بابا این اشعار مثلا از من نبوده و بدان افزوده شده، آیا دیگر این کتاب بی‌مثال برای شما خالی از اشکال ایراد خواهد شد؟ اولا بردارن حذفش کنن. الان یه مثنوی چاپ کنن توش عمر، ابوبکر، عثمان و عایشه حذف بشه، یه مثنوی جدید درست کنن. حتی کار درستی نیست، میخوام بگیم فرض
و دیگر اعتراضی بر او و مطالب او وارد نخواهد بود. خیر، مثنوی مولانا اشکالش در اشعار مدح خلفا نیست که در اعلان و ابلاغ و اظهار مبانی عرفان وحدت وجود است. درد مال اونجاست. همین کلام رو حضرت علامه در روح مجرد نسبت به محی الدین دارن که اینا دردشون محی الدین نیست، دردشون وحدت وجوده. انشاءالله یه فرصتی بشه مباحث وحدت وجود مطرح بشه و بیایم اینا رو تو کلاسمون از جناب مولانا بگیم دیگه، از جناب مولانا اون وحدت وجود رو بیاریم توضیح بدیم. شما از وحدت وجود مولانا میترسید، ند مدایح او نسبت به خلفا. چه خوب میدانید شخصیتی بی بدیل چون جنابش اگر از مصر ابوبکر و عمر و عثمانی که در عرضه مسائل علمی و فرهنگی حتی از کمترین مراتب معرفتی در زمان خود پایین تر بودن مدح و ثنا گویند به اعتبار و اتقان و کلمات و سخنان خویش لطمه وارد نموده است. بعد ایشون میفهمن گیرن که مولانا فردی سنی مذهب بوده، اصلا سنی. آیا این مسئله دلیل می شود که به خاطر اشعاری چند خود را از دریای بیکران معارف الهی محروم نماییم؟ شما به بنده بنمایانید از روح. خیلی نکته این که الان میفرماید خیلی عجیبه. این خیلی شما به این بنده بنمایانید از زمان ظهور و نشأت مولانا تا کنون چند نفر به واسطه مدح و ثنای او از خلفای جر به مذهب تسنن گرویدند. چه استدلال قشنگی. شما یه نفر بیاد که شیعه بوده مثنوی خونده رفته سنی شده، یه نفر سنی خونده شیعه شده، اما یه نفر مولانا خونده باشه رفته باشه سنی بشه میگه اینجا مد کرده. البته بعضی از آقایون دانشگاهی این کاری کردن، من کتابشو گرفتم گفتم متاسفم برات، میشناسید آقا چیز. بعد از تشیع فاصله گرفته. آیا کسی را یارای آن می باشد که در مقام مقایسه و سنجش بین مدح و ستایش علی مرتضی حیدر کرار در اشعار مولانا و آن مضامین مستانه و عاشقانه که حکایت از شور و حال دیگری در آن جناب هنگام سرودن اشعار آبدار و عطبانیان می نمود با اشعاری که در مدح خلفای جور به نظم درآورده است جانب خلفا را بگیرد و مولانا را در این کتاب متمایل به خلفا جلوه دهد؟ زهی بی انصافی و عناد و حماقت و نعوذ بالله من الجهل و العصبیت و ضلال. آیا این اشعار عجیب و غریب مولانا درباره امیرالمؤمنین حکایت از تشیع نمی کند؟ آیا این شعر بازگوی ای باز عرش خودشکار تا چه دیدی این زمان از کردگار، راز بگشا ای علی. عجیبه، میگه بازگوی ای باز عرش خوششکار، یعنی رفتی اون بالا اون نخبه ها رو تو آوردی برای من داری میفرستی، اون لب ها رو تو داری برای من میفرستی. قرن هفتم کجا، قرن اول کجا؟ 7 قرنه، 6 قرنه. بازگو ای باز اول یعنی تکرار کن، باز دوم اون پرنده است که کارش چیکاره. بازگو ای باز عرش خوششکار، میره اون بالا اون چیزای نام رو انتخاب میکنی. باز عرش خوششکار تا چه دیدی این زمان از کردگار، راز بگشا ای علی مرتضی ای پس از سوء القضا. حکایت از محکوم نمودن خلفای ثلاثه نمی کند، اینا دلالت بر این نمی کنه. خب عرض کنم که بعد از این که یه مقداری تو میدم من دیگه کات میکنم یه خورده تا یه خورده بیاییم به پایین تر، بعدم دیگه جلسه بعد انشاءالله دفاعش بحث دیگه. سوال پرسش این قلم یعنی کتاب افق وحی، سوال پرسش این قلم از معترضین و مهاجمین بر مکتب و مدرسه و شخص مولانا این است که آیا اشعار آن جناب در مدح خلفا بود که بر مکتب تشیع ضربه وارد کرد؟ اینجا یه خورده دقت کنید،
سوال و پرسش این قلم از معترضین و مهاجمین بر مکتب و مدرسه و شخص مولانا این است که آیا اشعار آن جناب در متن خلفا بود که بر مکتب تشیع ضربه وارد کرد و مردم رو از گرایش اهل بیت باز داشت، یا فتوای آن فقیه که 10 سال نان و نمک امام زمان ارواح و نافداه رو خورده و در سالهای آخر عمر خود با تبرئه عمر از انتصاب آن تعبیر ننگین و شرم‌آور بر رسول خدا ساحت خلیفه دوم را از آن جنایت منزه ساخته. حالا اون تعبیر بیاد پایین‌تر میفهمد. آیا کمر دختر پیغمبر را اشعار مولانا در مدح خلفاء ثلاثه شکست، یا آن تنزیه و تبرئه فقیه اهل بیت که گفته بود و چه زشت و نامیمون سخن رانده بود که انتصاب این سخن ان الرجل لیهجر، این مرد هذیان میگوید، به جناب عمر مهار و غیر قابل قبول است و در پی این سخن هزل و مزخرف علمای اهل سنت اعلام کردند اکنون شیعه پس از گذشت 1400 سال به بطلان خود و کذب افترایی که بر خلفای ثلاثه وارد می نموده است پرده برده است. خب این کدومشه؟ داره به آقا داره میگه عمر اصلا حرفا رو نظر من مسلمونه، اصلا در حالی که کتب اهل سنت میگه بوده، میگه نبوده. شما میگه بوده، من میگم نبوده. لیهجر یعنی چی؟ یعنی امام پیغمبر داره هذیان میگوید. آیا کبر امیرالمومنین رو اشعار و سخنان مولانا خورد کرد؟ مولانا عرض کنم که یا اباطیل و هذیان آن فقیه عالم نمای شیعی که سقیفه بنی ساعده را از افتخارات عالم اسلام برشمرد. اینا رو من مدارکشو دارم، در آمده گفته از افتخارات اسلامه و آن را موجب ثبات و بقای خلافت اسلامی دانست و خلافت بنی امیه را موجب عزت و افتخار اسلام اعلام نمود و واقعی علمای قدیر را یک فرع پیش پا افتاده فقهی همچون سایر فروع مختلف قلمداد کرد. خب دیگه تا همینجا بخواستیم بگیم که معمولا سطح افراد هست مثل حجم که بودیم این سال صدامون این اشکال چی کرده. یه روایت هست از امام حسن عسکری فکر کنم که فرمودن صوفی رو مثل که بقوله که ملعون است و صوفیگری و اینا خیلی روی بغل بمون رو بودن که مولانا و صوفیگری دیده و اشعار با صوفیگری داره و طبق حدیث مولانا میشه رو روایت میکنن. بعد حالا ما اون چیزی که خونده بودیم که اون منظور صوفیگری افراطی اهل سنت و اون زهد و نشینی و اون داستانات میگن نه امروز اگه می‌خواست بگی باید اینجا میگفت اینجا واقعا تو صوفی یعنی اینجا اشکال میکنن. این اگه یه مطلبی بخواد بگید یه راهنمایی کنید ممنون میشم. با اینا بحثی است که باید بعداً بیایم اینا رو مطرح کنیم که ما تو بعض روایات داریم که آیا این روایت اصلا سندیت داره که حالا باید مثلا به حدیقت و شیعه مقدس اردبیل نسبت دادن که خود اصل این کتاب که اینا رو که داره میگه اصلا از اونجا نشد گرفته که اصل این کتاب منتسب به اردبیلی اصلا درست یا غلطه. بعدم مال هاشم کوفی است که این روایت رو در زمان امام حسن عسکری بعد این کلمه صوفی دارم اومده گفت خالد یک شخصی در اون زمان معروف به صوفی بوده، آدم ملعونی بوده، بعد حالا اینو گرفتن به هر چی صوفیه دارن فوش میدن. خب برای چی؟ برای چی شما با یه عنوان میایید دیگران رو میکوبید؟ لذا اینجا اشکالاتی که هست باید محتواگرایی کرد. ما این آقایی که اسم میخوام ببرم در اومده گفته عنوان بصری روایتی است که توش تعابیر تصوف مثلا تصوف صوفیگری توشه. خب آقایون نهج البلاغه این همه کلماتی که داره در مورد اهل عرفان اینها هم صوفیه درست کرده، تعابیری که تو نهج البلاغه است اینا هم تصوف اینا درست کردن. آخه چرا؟ بعد به یکی گفتم ما در کدوم کتاب اصطلاحاً بهش میان اخبار علاجیه، ما در کدوم کتاب تعادل و تراجیح داریم اگر خواستید روایت نقد بکنی ببین الفاظ صوفیه توش نباشه؟ کجا داریم ما؟ همین جوری رمی به تیز آقا حسن بصری این چنین کرده، نمیدونه هاشم کوفی این چنین کرده. خب تازه اینا هم کردن، اصلا به جمعش کن چند تا میشن
ما اون موقع بیاییم ببینیم حالات اهل بیت که وقتی موقع نماز میشه حال امام حسن برمیگرده، حال امام حسین برمیگرده، حال اهل بیت برمیگردن، امام صادق وقتی نماز میخونه حالش منقلب میشه، غش میکنه یا امثال اینها. خب اینها حالات عرفانی است، اینا رو چیکارش میکنید شما؟ و هزاران هزار ادله حالا این علمای حالا من چند تا از علما رو خوندیم، حالا ان شاءالله سعی میکنم جلسه بعد اینا رو تکمیل کنم، عرض کنم خدمت شما که این علمایی که در طول تاریخ آمدن مثنوی رو خوندن، مثنوی رو مطالعه میکردن، مثنوی رو کتاب درسی میدونستن که نمونهشو مال مرحوم شیخ مرتضی، حالا یه سند دیگه داره اونم ان شاءالله میام میگم که اینها می اومدن مثنوی رو کتاب درسی بود، کتاب مطالعه بود، کتاب تدقیق بود. مثنوی مثلا حالا نیاوردن اشعارشو، بعد آقا جان در مقایسه بین شاهنامه و مثنوی اشعاری از خود مثنوی هم میاره، از جای دیگه میاره. مثنوی کتاب شاهنامه نیست. مثنوی کتاب‌های عرض کنم که حتی کتاب‌های مثل سعدی که بزرگترین ادیب عرض کنم که ادبیات فارسی است اون نیست. مثنوی کتاب حکمته، هر لفظیش هر مطلبیش. حالا میخونم اشعارشو، یعنی آوردم با خودم که اینا رو بخونم، اون دیگه میبینم یک ساعت میشه، خسته کننده است. بیایم بگیم ببینیم مثنوی اینا کجا آورده، این مطالبی که در مثنوی مولاناست ایشون از کجا آورده، چه مطالبی داره میگه و به کجا نظر داره. لذا اینا رو من که دارم میگم به خاطر اینه که خیلی دارم بر علیه مثنوی ادعا میکنن و ما گفتیم خود ما هم بفهمیم مثنوی چیه چی جوریه. و این کتابی است که حضرت استاد فرمودن اگه کسی این کتاب رو نداند از اسلام هم چیزی خالیش نیست. پس بنابراین بخوایم حقیقتش رو بخواید رفقا، خیلی آدمای خوبی هستید، یه جلسه بگذارید، هفته 2-3 جلسه دور هم بشینید مثنوی بخونید، با هم بحث کنید، قبلش مطالعه کنید، قبلش تحقیق کنید، مطالب اشاراتش رو در بیارید بنویسید، بعد بیاید تو جلسه مثنوی بخونید. البته یه نکته من بگم، این نکته کلیدیه، کسانی که کتاب‌های حضرت علامه و کتاب‌های آقازاده ایشون رو که استاد مرحوم ماست، کتابای این دو بزرگوار رو اگه کسی ممارست در خوندن داشته باشه، مثنوی رو وقتی میخونه فهمش میره بالا. خیلی از مثنوی استفاده میکنه، اشارات و کنایات مثنوی رو خوب میفهمه. این هم شاکلید بود که غیر از قرآن، غیر قرآن و روایت هم همینجوره. و اصل بعد از اون دو که قرآن و روایت، بعد این دو کتاب هم کتاب عادی نیست. و بعضی مواقع خود من وقتی میخوام یه کاری رو انجام بدم میرم کتاب‌هایی رو از علما میخونم که خودشون اهل باطن بودن، مثل کتاب تفسیر بیان السعاده مثلا، یا مثل محی الدین. اینا تفسیر قرآن میگن، اونها بیشتر غیر از تفسیر روایی که جداست، و اینها اونی که برشون مطالب باز شده آیات قرآن رو بهتر به انسان تحویل میدن. انشالله که ما هم بتوانیم از این سفره‌های بی‌نهایت معنوی بهره مند بشیم. صلوات قد کنیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد.